سلام و درود خدمت یکایک دوستان عزیز. سوال زیاد بود در مورد اینکه سرویس های دوره خودرو چی آقا جان؟ هر چند مدتی ما باید اقدام کنیم برای سرویس های دوره خودرو. الان خودروی به ما مراجعه کرد، الان این خودروشون تازه خریداری کردن و بنده خدا خودش هم مشتری ما بوده قبلا و حالا استوریامون و پستامون رو چون دنبال میکنن خودش دیگه حالا اقدام کرده برای سرویس های دوره‌ای و بهترین کار ممکن انجام داده. به این قسمت ها چشون بده خدمت بچه‌ها کاملا میخوام توضیح بدم. آقا جان خودت دیگه متوجه بشی، امان دیگه برادر من شما تو چنل نویدی هزینه برات معنا نداره. خب نگاه کنید دوستان، این قسمت دارید که زنگاوا رو، خب این به خاطر چیه؟ وقتی استاد نوید به شما میگه سعی کنید 4 فصل ضد یخ داخل خودتون باشه، فقط و فقط به خاطر همین موضوع. زنگاب کامل اومده داخل رادیاتور آب، رادیاتور آب هم حتما الان کیپ رادیات بخاری هم باید براشون شستشو بدیم و سرویس کاریاشو انجام بدیم. سرویس های دوره‌ای معمولا شما سالانه یه مرحله باید اقدام کنید. خب دوستان، شمع وایر خودرو که نقش بسزایی توی کارکرد موتور خودرو شما داره، هر 40,000 کاری باید تعویض بشه. الان این وایرها کاملا مشخصه، وایرها باید تعویض بشه. 40,000 کار کرده، شمعاش هم باز میکنیم و یه بازدید میکنیم. مورد بعدی دوستان که حتما باید چک بشه در این مصرف سوخت و توان خودرو شما و شتابگیری خودرو شما نقش بسزایی داره، سوزن های انجکتوره. سوزن های انجکتور هر 2 سال کاری دوستان باید سرویس کاریش انجام بشه و با محلول مخصوص خودش. حالا ما سوزناشون براشون سرویس کاریش انجام بدیم، چقدر مرتب و میزون بزنیم سر جا عشق کنه. خب مورد بعدی به این قسمت داشتشون بده، میریم سراغ قسمت تایم خودرو که از همه مهمتره دوستان. تایم خودرو شما هر 50,000 کاری باید اقدام کنید برای تعویضش دوستان. خب چون این خودرو رو مالک خودرو تازه گفتم اولی ویدیو خریداری کردن، خب از تایم خودرو اطلاع لازم رو ندارن. خب تصمیم تایم هم دوستان از ظاهر هیچ مکانیکی نمیتونید مثلا تایم دقیقش رو بگید. مثلا یه سری میان توی فضای مجازی من دیدم میزن تصمیم تایم به این وضعیت اگر فشار بدی خم شد تصمیم تایم خوبه، اگه خم نشد خوب نیست. نه اینا یه چیزای به این عقاید نرید جلو. هرزگردش الان کاملا صداش میاد یا نمیاد، مشخصه که مرخصه. سعی کنید حتما بوربرینگ تایم رو هنگامی که برای تصمیم تایم اقدام میکنید حتما تعویضش کنید. مورد بعدی دوستان، کاسه 90 سر میلنگش روغن ریزی داشت. زمانی که دیگه ما تایم رو باز میکنیم این قسمت هم چک میکنیم، هر گونه مشکلی باشه چه از واتر پمپ چه از کاسه 90 جاتش براشون سرویس کاریاشو انجام. این نکته رو پس دوستان مد نظر داشته باشین. الان میخوام براشون شستشو بدم رادیاتور آبشو و تو مرحله اول 1 لیتر ضد یخ ما براشون میریزیم، بعد یه هفته 10 روز که آوردن به همین منوال نیم لیتر بهش اضافه میکنیم، بعدم 1 لیتر، چون 2 آن ضد یخ توی خودرویی که تا به امروز ضد یخ نداشته منجر به آبریزی میشه و یه هزینه اضافه. حالا خودرویی که 2 لیتر ضد یخ داشته، ضد یخ هم شما هر 2 سال کاری باید اقدام کنی برای تعویضش، بعد 2 سال دیگه اون خاصیت و عملکرد خودش نداره. این نکته رو پس مد نظر داشته باشین. دوستانی که تا به الان همراه ما بودن ممنون میشم لایک کنید تا انرژی بگیرید. حالا بریم قضیه فیلر. یه بحثی دیگه هم هست، دریچه گاز و فیلر. نگاه کنید دریچه گاز دوستان، شما زمانی که میخوان اقدام کنید برای سرویس دریچه گاز، حالا این دریچه گاز تقریبا میشه گفت تمیزه، چنان کثیف نیست. نگاه کنید خداییش چنان کثیف نیست، ولی خب بازم ما براشون شستشو میدیم. این قسمت کاملا باید باز بشه، پیچای استپر موتورش به همین وضعیت پیچاشو شما باز میکنید و سرویس کاریش انجام بدید. بهترین روش سرویس کاری استپر موتور هم دوستانیه که کامل دریچه گاز باز بشه. یا حضرت عباس عطسه اومد. ما فردوسی ها وقتی جوری میشه میگن صبر است. باز میکنید. یه نکته که اینجا آید اهمیته دوستان، سعی کن بیا این قسمت رو شون بده. بیا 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 بابا همه متوجه بشن، کل ملت شریف ایران. اینو زمانی که میخوان سرویس کاریاش انجام بدین سعی کن اینجوری سر پا شستشو بدین. خب حالا من این روش چون گرد خاک داشت همه رو میخوام شستشو بدم. سر و ته نباید باشه. زمانی که سر و ته باشه محلول میره داخل خود استپر موتور و منجر به خراب. چون یه سری از گریس داره که یه گریسای داخلی این قسمت بادم بیار محمود، این قسمت یه گریسایی داره که گریسا بنزین یا محلول شستشو بهش بخوره منجر به خراب شدن استپر موتور میشه.
این استفر موتور. به این وضعیت پس سعی کنید استفر رو شستشو ندید، چون از این قسمت بنزین و معلول شستشو میره داخل. حالا بحث اصلی این قسمت ها کامل باید شستشو بخوره. خوشحال و خندون. اینا که دیگه مالک خود رو میاره برای سرویس های دوره‌ای، اصلا اینا جلوی دیدش هم نیست، ولی ما حساسیت به خرج میدیم و وسواس. متوجهید رفقا؟ همین راحتی. ممنون میشم لایک کنید تا انرژی بگیرید. به چقدر نون نونگ شد. خیلی یه بحث دیگه که دوستان شما باید تو تایم سرویس های دوره خودتون حتما مد نظر داشته باشین، بحث فیلر که الان خدمت شما کاملا میخوام توضیح بدم. خیلی خوب، و همین وضعیت میذاریم سر جاش. یه قسمت شستشو نداره داخل. در کلیت بهتریه که با محلول و امین اسپری انجکتورشو شستشو بدین. خب ولی چون این دریچه گاز تقریبا میشه گفت تمیز بود دیگه نیاز نیست ما یه اسپری اولوش 60-70 تومن براشون تهیه کنیم، نیاز نیست. با همین بنزین کامل شستشو دادیم و تمیز و مرتب. همین راحتی. زمانی که شما استفر موتور رو سر جا سرویس کارش انجام بدین، دیدین که یه سری ها میان این استفر باز میکنن، از همینجا محلول رو میفرستن. خب یک کنارگذر دارین شما این قسمت، از اینجا هر چقدر سوختی میاد اینجا و میره داخل محفظه احتراق یا تا همین قسمت. پس کار اصولیش این کامل بیاد روی زمین. خب قسمت فیلر